بیننده های عزیز، اگر نگاه به ظرفیت عراضی قابل کشت بیندازیم، به این نتیجه می رسیم که درآمد کافی برای هر کس وجود دارد. حتی با سهولت ها و اصول هایی که در تکنولوژی استفاده از خاک های غیر قابل زر به عنوان خاک های پرمحصول وجود دارد، ظرفیت کافی در دسترس انسان قرار می گیرد. این گونه تکنولوژی هایی که باعث افزایش سطح تولیدات می شود، آیا امید کافی برای آینده حاکم با عدالت و عاری از اسراف بشریت وجود ندارد؟ و این هم یک منظره تفکر برانگیز و هیجان آور. در یک سو اشخاص اسراف کننده و در سوی دیگر اشخاصی که با یک غذای ناچیز امرار معیشت می کنند. مرحوم مولانا نصرالدین را به یاد می آورد: کسی می خورد و کسی می بیند، قیامت از این لحاظ برپا می شود. و حال واقعی را تماشا می کنیم که بیان کننده این دو طرف بود، اما قیامت برپا نمی شود. اکنون شما را دعوت می کنم به دیدن یکی از قسمت های دیگر دنیای اسرار که البته یکی از دوستان ما از شهر اسپارتا برای ما فرستاده. سربازان کشور ما که عازم کوریا شده اند با استقبال گرم کوریایی ها مواجه گردیدند. این سربازان که در کوریا زبان زده عام و خاص هستند، با نشان دادن قهرمانی در جبهات در سرخط روزنامه های امریکا قرار گرفتند. بر اساس اطلاعات در دست داشته، اساکر خیور ما در مقابله با دشمن دلاوری خارق العاده نشان دادند و به همین ترتیب حلقه اطراف خود را شکستند. اساکر ما در کوریا نه تنها در جبهات پیروز بودند، بلکه در قلب های مردم نیز به پیروزی رسیدند. تمامی مردم کوریا از موجودیت اساکر ترکی بسیار خوشنود هستند. علی بچه‌ من رادیو عیار کن. خو این دستی عیار میکنم. در چی وقتی خراب شد؟ امروی اکسای که علی عجیب است، چی شده ای را؟ خدا مددگارشان باشه، جنگ بزرگ بپا میشه. احمد بیدار، ای جایی را که کوریا میگن در کدام قسمت استانبول است؟ استانبول چی ولی بچیم؟ کوریا در او گوشه دنیا قرار داره. تا اونجا چه رقم رفتن؟ امروی تیاره رفتن دیگه. دوخ خیریت باشه. احمد برادرت صدا میکنی؟ بله البته. احمد برادر، تو رو در بیرون صدا دارم، یک بار میبینی؟ احمد برادر، تو از سیروخی خواهر؟ خیریت باشه، چی شده؟ احمد برادر، عایشه بسیار مریض است، همراه مترت به قصبه میبریش؟ بردن خو میبرم، اما سیل دیروز پلا ویران کده. از دریا چطور تیر شویم؟ یک چند روز منتظر باشیم تا که پلا جور کنن. این قدر نگران نباش، برش یکم شوربه ها پخته کن، چای گرم برش بته، انشالله که جور خواهد شد. طفل مریض شده کلان میشه. خب رقیه خواهر، از شوهرت کنم خبری هست؟ صحیح شد. درست است. یکم بلندش کن. علی بچیم یکم دیگه بلندش کن. بیا و مرا پیش دکتر ببر. پدر جان، پشتت بسیار دق شده. دخترم چرا استاد هستی؟ خواه کده جایت. مادر جان، شما را میپالیدم، شما کجا بودیم؟ این آمدم دخترم، یک کمی دراز بکش. حالا دیگه دخترم. اینجام بسیار درد میکنم. پدرم کی میاید؟ بیاید دیگه، پشتش بسیار دق شده. کی میاید مادر؟ کی باشه؟
با عایشه شیر آوردیم. زنده باشی. حال دختر ما چطور است؟ خوبتر شده؟ چقدر تاوی شدید داره؟ برش یکی همی لیمون می نشاندی رقیه؟ نوشیده نوشیده می خواستم به قصبه ببرمش، اما پل خراب شده بود. احمد برادر گفت موتره تیر شده نمی تانن. ما هم شنیدیم شوهرم از قصبه آمد نی؟ گفت پل کلان از سیل خراب کده، اما کمی پیشتر از جای کانکری تیر شده میشه. شوهرم هم از قصبه پیاده آمده. راستی شوهرت یک نامه نوشته میکنه؟ ماه پیش یک نامه آمد، گفته بود خوب هستم، بعد از او بخبر هستم. میگن جنگ بسیار شدت گرفته، سر از زبان کلگی کوریاست، از خریه های پالو یک عالم عسکر اونجا رفته. بسیار تب شدید داره. لباس شو تبدیل کنیم، جانش رو بوشویم، شاید فایده کنه. اگه در قصبه پیش دکتر ببریمش، در پیشم پیسام نیست. آه همسایه، زبانم نمیگرده، اگه من میداشتم برات میدادم. کل جای قطعی آمده. در شفاخانه مجانی تداوی میکنن؟ وقتی صبح شب باز یکان چاره میکنیم. آیشه دخترم بیای برای چی جور کردیم؟ بخوای کم شوربای گرم بخو. آیشه دخترم، آیشه دخترم خوب هستی؟ آیشه خوب هستی؟ چی شده؟ جان مادر کمی دیگام صبر کن، تو را به قصبه میبرم، پیش دکتر میبرم. رستم برادر. خیره داشت رقیه، چی شده؟ رستم برادر، دخترم بسیار مریض است، باید به قصبه ببرمش. در پیشم پنج قرانم پیسه نیست، یک چند رو پبرم قرض میتونیم بتین، باز برتان پس میتون. چند روز پیش داشتم، اما ضرورت شد خرج کردم. اگه می بود میدادم. میتونی یکی درست صبر کنی؟ فقط چند لیره است. اگر کفایت میکنه بیگی، دیگه پیسه نداریم. کاش که میداشتم برات کمک میکردم. چی کنم دست مام تنگ است. سلامت باشی خواهر، خانه تا باد، حق به جانب استی. ما از یگان کسی دیگه میگیرم. خداوندا پیسه ندارم، دخترکم در تب میسوزه، شوهرم نیست، به کسو کوی شدیم. خداوندا تو یاری کننده به کس هستی، مرا کمک کن. آیشه مادر مادر خود دختره مادر جان مادر اوصله کو دخترم اوصله کو کجا میری؟ به قصبه میرم. او دختر تو دیوانه شدی؟ تو قصبه چطور رفته میتونی؟ ای دخترم در پشتت. آیشه بسیار مریض است، من خودم میبرمش. پیسه مایسه پیدا کردی؟ بی پیسه چطور خود کردی؟ اونجا قصبه است، آدم بی پیسه را بر رویش هم سعی نمیکنن. تنهایی چه قسم میری؟ چی بگویم، خدا کمکت کنه.
دخترم جانم، از این دریا که تیر شویم به قصبه میرسیم، پیش دکتر میبرمت. وقتی که خوب شدی همو کالایی را که خوشت آمده بود همو را برات میگیرم. تحمل کو دخترم، تحمل کو. مادر، مادر جان، مادر، قصبه رسیدم. خوب میشی دخترم، نگران نباش. تو رنگ لباست انتخاب کردی؟ خداوندا کمکم کن. اگه پدرم در پیش ما می بود ما را با موتر می بود. خود آمد دخترم، انشالله خود آمد. با جایی بسیار دور میرم خانم، با او طرف دنیا، با کوریا میرم. شاید برگردم، شایدم بر نگردم، اما از خاطر مجگر خونی نکو. اگر شهید شدم گریه نکو. خانم شهید استم گفته افتخار کو. به خاطر وطن هر چی لازم باشه انجام میتیم. به یاری خدا می جنگیم و پیروز میشیم. اونجا وطن ما نیست، سرزمین ما خونه است. ما ملت هستیم که در طول تاریخ به هر درمانده کمک کردیم. اینه به عنوان یک وظیفه انسانی انجام میتیم. هیچ تشویش نکو، این روز هم میگذره. جانم، ما را دشواری ها و تنگ دستی ها نابود نمیتونه. همون وقت لقمه حرام از گلون ما تیر میشه، چیزی نیست که نابودش ساخته نتونه. به هر حالاتی که دچار شدین صبر کنین، به حرام دست دراز نکنین. خداوند یک در برایتون باز خواهد کرد، حتما باز خواهد کرد. شما را به خداوند میسپارم. بریم دخترم. اوهو، سلام علیکم علیم آقا. و علیکم السلام. چی گپ هست؟ نیک گوارا مفروشی؟ اگه خریدار پیدا شوه مفروشم. کدامشان از توست؟ امو گوای سیاه. خوب نگاهشان کردی ماشاءالله. آقای علیم، خیرات هست، اینا رو چرا مفروشی؟ چی کنم؟ هم و هم خانمم پیر شدیم دیگه، از دست و پای ماندیم، نگاهشان کده نمیتونیم. بهتر است که بفروشمشان. اگر در پیش ما پایستمی بود نمی فروختیم، اما چی کنیم دیگه؟ خب کلش چند میگی؟ خریدار هستی؟ تو قیمت تا بگو، باز من فکر خودم میکنم. او قدر قیمت نمیگم، کلش برای خودت بگیری، من راحت تا میکنم. سرفکو درست است، حالا یک نفس عمیق بکش. آفرین، یک بار دیگه نفس بگی، کافی است.
مریضیش بسیار پیشرفته شده. چرا زودتر مراجعه نکردین؟ چی تکلیف داره دکتر صاحب؟ خوب خواهد شد؟ خوب میشه. بیبی خواهر، اینجا یک مرکز صحی است. جای بر بسر کردن مریض نداریم. به خاطر تداوی بهتر در شفاخانه باید بسر شوه. برای فعلا اینجا بسر کرده میتونین، اما حتما باید به یکی از شفاخانه های شهر ببرینش. اما دکتر صاحب، شهر کم از کم باید یک هفته تحت مراقبت دکتر قرار بگیره. از این خاطر رفتنتان به شهر ضرور است. این دوا را فورا بگیرین. پیسه اینا زیاد میشه؟ پیسه نداری؟ اما این دوا را باید حتما بگیرین. پس به شفاخانه چطور خود رفتین؟ پیسه دوا شاید کم شوه، اما شفاخانه مسارش به زیاد میشه. مریض عاجل باید ببرین. درست است، اما من هیچ پیسه ندارم. حتی می دوا را خریده نمیتونم. خیرش ببینی. پیسه را خوب حساب میکردی آقا علی، باز پسان کم نیاید. حساب کردم، چند دفعه حساب کنم. خودگه حقت حلال کو. تو هم حلال کو. حلال باشه. خیرش ببینی. سلامت باشی. بفرمایید. کاظم برادر کار داشت و مزق قارب ماست. کاظم دیروز به استانبول رفت بر خریدن مال. من در دکان هستم. خودش پس فردا میایه. چیزی میگفتین؟ نه، همو تو پرسان کدم. سلامت باشین. خدا را شکر. تشکر. سلام علیکم. و علیکم السلام. کمی برنج، بوره، چای، قهوه و ماکارونی میگرفتم. دستی براتون میتم. سلامت باشی. اینجا یک عالم پیسه است. به شفاخانه چه وقت میبرین؟ هرچی زودتر ببرینش. نزدیک شام سرویس ها حرکت میکنه. بهتر است آماده شوین. مورد شوری ها و تنگ دستی ها نابود نمیتونه. همون وقت لقمه حرام از گلون ما تیر میشه، چیزی نیست که نابودش ساخته نتونه. اینا چقدر شد؟ حال حسابش میکنم.
پیسایم کجاست؟ پیسایم خود خورجین بود اما حالا چی گم کردی؟ پیسایم نیست. چند از پیش گواهی ما فروختم. پیساش در خورجین مونده بودم. حالا در جایش نیست. کجا شد اینا؟ کلام جای انداختیش؟ نه چطور مفته؟ در بدر شدم. خدای من حالا چطور کنم؟ همه چیزم رو بدبخ شدم. تمام سرمایه ممو بود. مال چی خواد کدم؟ خدای من. اساکر قهرمان ما در برابر قشون سرخ و پیروزی های پی در پی می رسند. حالا چطور کنم؟ همه چیزم رفت. بدبخ شدم. در کجا افتاده باشه؟ هیچ نمی فهمم. من چطور خواد کدم؟ توجه. اعلان. در بازار یک مقدار پول پیدا شده. از صاحب پول خواسته می شه تا با کارت هویت خود در مدیریت ضوابط شهرداری مراجعه کنه. بیا کاکا بیشم اینجا. از کجا هستی؟ از قریه ایدریستم. مرا علیم صدا میکنن. بچی آجی محمد رستم. تو پیسه گم کده بودی؟ بله مدیر صاحب. گواهی خود فروخته بودم. میخواستم سودا بخرم که درست است. ضرورت به توضیح نیست. پیسه تان را در کجا گم کده بودین؟ مقدارش چقدر بود؟ مقدار دقیقش را بگوین تا ما مطمئن شویم. بچه تو کسو کوی نداری؟ شوهرت کجاست؟ در کوریاس. دخترم ما صاحب پیسه هستم که تو یافته بودی. مامور شهرداری گفت که اینجا هستی. میخوایم برات یکم پیسه بدم. حقت را نگرفته کجا میرفتی؟ اگه تو پیسی ما پایدا کده نمی آوردی ما چی میکدم؟ خدا ازت راضی باشه. زنده باشین. اما حق من است. او پیسی شما. خیر باشه. بازم بگیرین لطفا. آل دخترتان شفاخانه برده میتنین. نرس خانم او طفلک چی تکلیف داره؟ وضعش بسیار خراب است. عجل باید شفاخانه ببرینش. دخترم از خاطر مصارف شفاخانه هیچ تشویش نداشته باش. انشالله دختر ما خوب خواهد شد. تمام مصارفش به دوش من. نه گیریه نکو دختر، گیریه نکو. بی پیسی گاوای ما وسیله نجات یک زندگی میشه. از این که در چیز خوب بوده میتونه. ما بخچه خود گم نکده بودم، بلکه خواست خدا بود تا ما را با شما معرفی کنم. ای پیسه حلال از دخترم. انسان هایی که از گلونشون لقمه ارام تیر نشه خداوند کمکشان میکنه. ما را دشواری ها و تنگ دستی ها نابود نمیتونه. همون وقت لقمه حرام از گلون ما تیر میشه چیزی نیست که نابودش ساخته نتونه. به هر حالاتی که دچار شدین صبر کنین. به حرام دست دراز نکنین. خداوند یک در برویتون باز خواهد کرد. حتما باز خواهد کرد. شما را به خداوند میسپارم. پدر جان دخترم جان پدر خوش آمدی پدر جان. خوش باشی دخترم. خوشم دق شده بودی؟ البته که دق شده بودم. بیننده های عزیز، هر که از اغیار رو بگرداند و قلبش را به او بگشاید، حالش را به او شکایت کند، همیشه در راه است که او را به خداوند نزدیک می‌سازد. چنین انسان هیچگاه از درگاه او دست خالی بر نخواهد.